دریای اشتیاقم غیغم شریک دردم با دیگران انیسم با تو شریک و همدم گر با دیگرانم جانم با توست هر دم من و مای بس گمانی بشنو صدای قلبم من عشق و دوستیم ازمن چرا میرنجی هیچ پدر جان، من میگم همین زنها رو بسپور چی؟ با خبر متوجه گپایت باش که من از گپای زن بودن و سیاسر بودن که به زنها و دختران میگن سخت نفرت دارم. من فقط انسان هستم و حق دارم مثل یک انسان زندگی کنم. من خواستم که پدرت خبر شوه که تو چقدر لوچک هستی، چرا که دفعه دیگه شاید این رقم دپالش شیشته نتانی. صبر خوبیش یه از او دخترهای نیست که در یک دقیقه گپ بخوره. در ایجا هوشیاری توی نه تجربه ما بکار است. دختر یک افسر پلیس است، بسیار با جرأت‌آمیز است و شاید کدام وجه مشترک دگان با ما داشته باشه. باید که پیدایش کنم. خواندی؟ آخر ختم بخوان مادر جان که عامر صاحب چی نوشته کرده؟ بچیم ای خو کدام گپ نیست. افغانستان از مجرم پر است. مادر جان قندم آخر ختم بخوان. بله بیادر. سلام علیکم صاحب. ما مادر جان من یک جنجالایی که دارم نمیتونم که خواهش عامر صاحب پورا کنم. لطفاً همین یک بار از شانه‌ایم خو کم کنین. کدام باره بچیم؟ همین که ما خودت از دخترها پت کردیم که ما بچه تان هستم مادر. مرایش سنجیده مادر جان. همه فامیل در چای صبح جمع کو و برشان بگو که من امروز براتان یک گفتنی دارم. اونا هر کدامشان به تشویش میشن و از یکی دیگهشان پرسان میکنن که چه گفتنی خود داشتی و برشان بگین مادر جان که من امروز برای شماها
یک گفتنی دارم. تنها گفتنی نیست، دیدنی هم است. من امروز نصیر بچی من همراه دخترای از این بیادر معرفی میکنم. نصیر بچیم؟ سلام. سلام آقا جان. اوه نام خدا نصیر جان. بفرمایید آقا جان. بفرمایید. چی ضرور بود که قبی نزاکتی کنی؟ چی میشد که اموجه یک بار سلام میدادی؟ خیر است، غم نخو، خدا مهربان است. تمنا، تو در روزه بسیار گپای گنگ میزنی. مقصد چیست؟ مقصد من تو میفهمی. من کم غم دارم که حال بختار مقصد تو چرت بزنم. ضرور نیست که تو به خاطر مقصد من چرت بزنی. یک بار سر ده گریبانت کو باز خودت میفهمی. تو وقت اضافی داری. آمنه جون، تو این شهر تازه اومدی؟ من با یه پسر معرفیت میکنم، خیلی پول داره، زندگی تو درست میکنه. آمنه جون، تو این شهر تازه اومدی؟ من با یه پسر معرفیت میکنم، خیلی پول داره، زندگی تو درست میکنه.
آمنه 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 سلام لالا جان. علیکم. ناغ زحمت کشیدی، من خودم میامدم. این زحمت نیست لالا جان. لالا جان نسرین خود سپورت کرده خود کشت. میخوای اثر دختر شده. بسیار کوشش میکنه که خود لاغر بسازه. خوار جان، یک رقم چرتی مولد میشی. خیرت خواست؟ لالا جان این دخترها یک رقم بسیار هستند. من میترسم کدام گله بونتن. بیشتر و آمنیش که هست آشپزخانه یک قسم کنگز معلوم میشد. فقط بگوی معتاد باشن. خب راست میگی؟ لالا جان آمنه بسیار آزاد است. سمیر موم یکم شوخ است. من میترسم که شیطان در پوست از اینا جای نگیره. از یک سو میگی که ما از اروپا آمدیم روشن فکر هستم. از یک سو بی گپا رو میزنی. بانشانه. اگر لالای تق غافل می بود ای پیسه، ای زندگی، ای آرگاه، ای پارگاه از کجا می شد؟ بله 100 دفعه براتان گفتم که برای ما زنگ نزنین. چرا امرای رئیستان گپ نمیزنین؟ چی؟ چی میگو بچه؟ 100% مطمئن هستی؟ میگن که تقاعد کردی؟ باش که ما استایل تقاعدی ها رو بسازم. تو بخیر ده فستاد شو؟ ما خود جایی نمیرم که چپنه بپوشم. خب بخیر خیلی فستاد شوی؟ خب استاد
من خاص اول میفهمیدم این بچه چندان بچه نیست، ولی من میگفتم که او بسیار عالی است. از روز اول که دیدمش به من دروغ گفت. من خو میگفتم انسان از زبانش نه بلکه از چشماش باید شناخت. من در تمام عمر از اون نفرت خود داشتم. مگه من او را من میرم، جای کار دارم. کجا میری؟ که قدر تیپ زدی؟ آلی چطور هستی خوبر جان؟ من کاملا خوب هستم. چرا؟ مگر من چیزی شده بود که حال خوب نباشم؟ اوه خدایا، ما چی گناه کرده بودیم که خوشیای ما را از ما گرفتی؟ نصیب کجا میری بچه؟ تا این وقتها بسیار کم پیدا شدی. فکر کنم پشت کدام مجرم کلان نگرفتی. چطور؟ پدر جان، حالا بسیار یک کار مهم دارم. بعداً که آمدم باز گپ میزنیم. یک دقیقه بیشیم بریم بچه. یک دقیقه. دخترها که اجازه تان باش من امرویتان چند دقیقه گپ میزنم. بیاین اما جان، چرا اجازه میگیرین؟ بیاین بشینه. ما بر شیشتن اینجا نامدیم. سپاس خود پرستی با عشق و شار و مستی مغرور به تکلف اندر بساط هستی من ساز زندگیم ازمن چرا میرنجی پیغام آشتیم ازمن چرا